نداء الحق صوت قد شجاني وبلغني الحقيقة والأماني وكان لي السبيل إلى المعالي ونورا للهداية والبيان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. میرسیم به سوره مبارکه مزمل. سوره مزمل ارتباطش با گذشته این هست که در گذشته آیات توحید بودند، حال در این سوره الله عزوجل چون ما در گذشته خواندیم هیچ برکات دهنده ای نیست و با دلایل عقلی و با تخویف و تبشیر و زجر و توبیخ و همچنین دلایل از نوح و دلایل از جنات و مسئله ثابت شد. اکنون الله می فرماید به تلاوت قرآن مشغول بشید و رتل القرآن ترتیلا، چون که اون توحید، اون هدایت به وسیله قرآن حاصل میشه. موضوع سوره مزمل و مدثر یکی هست. اینجا هم خدا می فرماید که قرآن بخوان، اونجا میگه قرآن را بخوان و مطالبش را، مطالب توحیدیش را برای دیگران هم بیان کن. خب مزمل کسی را میگن که خودش را در چادر پیچیده. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم شب خواب بودند، در چادر خودشون را پیچونده بودند. منظور از چادر بزرگ که پتو مانند هست، ملحفه مانند هست، خودشون را پیچونده بودند. الله عزوجل با همون لقب و با همون صفت یاد کرد، یا ایها المزمل، ای کسی که خود را در چادر پیچیده ای، قم اللیل، شب بلند شو. این زمانی بود که هنوز نماز فرض، نمازهای پنجگانه فرض نشده بود. خداوند ابتدا نمازهای تهجد را فرض کرد بنابر گفته بعضی از مفسران. فرضیتش همینه. خدای تعالی به پیغمبرش دستور داد که ای پیغمبر من، در وقت خواب، وقت شب، نیمه شب بلند شو، شب را به عبادت بگذران، الا قلیلا، مگر اندکی از شب. اندکی از شب بخواب. اندک چه اندازه هست؟ نصفه. قلیل همون نصف، یعنی کمی، یعنی نصف شب. او انقص، یا کمتر از نصف. او انقص منه قلیلا، یعنی کمی کمتر از نصف. او زد علی، یا بیشتر از نصف. ببینید امام رازی رحمه الله می فرماید منظورش اینه که، منظور آیه اینه که شب را بیست، قیام کن، قیام اللیل مشغول باش، به تهجد مشغول باش، مگر لحظاتی از شب که اون لحظات نصف شب بخواب یا کمتر از شب نصف بخواب، یعنی یک سوم بخواب، دو سوم عبادت کن. مثلا اگر شب 6 ساعت هست، 2 ساعتش را بخوان، 4 ساعت بخواب و 4 ساعتش را عبادت کن. یا بیشتر از نصف. بیشتر از نصف امام رازی میگه مثلا 2 سوم، یا مثلا 2 سومش را بخواب. اگر 6 ساعت است، 4 ساعتش را بخواب، 2 ساعتش را عبادت کن. اما بعضی از مفسران دیگه میگن نه، به اون معنا نیست. غالبا ابن عباس همین معنا رو ذکر کرده، چون که اون زمان، الان ما مثلا بخوایم نصف شب را بدونیم،
برای ما خیلی آسانه. مثلا کسی شب اول و آخر شب را به وسیله ساعتها تحدید میکنیم، اندازه گیری میکنیم، میبینیم که شب 9 ساعته. خب نصفش چقدر میشه؟ 4.5 ساعت. الان برای ما کسی بگه نصفش را بخواب، نصفش را عبادت کن، میدونیم یعنی چه. اما اون زمان تحدید دقیق مشخص کردن مشکل بود، لذا خداوند فرمود نصفش را بخوان، نصفش را عبادت کن. خب این نصفش را که عبادت میکنی شاید یک کمکی از نصف بالاتر بشه، پایینتر بشه، اشکالی نداره. خداوند همون کمک را میگه او انقص، یعنی کمی از نصف کمتر، او زد علی، یک کمی از نصف بیشتر، یعنی نصفش عبادت، نصفش خواب. الان یک دقایقی بالا و پایین شد، اشکالی نداره. معنی این آیه اینه. اما خب این آیه ابتدا بود، بعدا در رکوع دوم میخوانیم که این حکم منسوخ شد. الله عزوجل میفرمایند که خدا میدونه شما تحملش را ندارید، گاهی سفر میکنی، گاهی مریض میشه، نصف شب برای شما مشکله، لذا خدا میفرماید هر چی که میتونید از شب بلند بشید، هر پاسی که از شب برایتون مقدور است. خب او زد علیه و رتل القرآن ترتیلا، اما مهم این است که قرآن را با ترتیل بخوان. قرآن را با ترتیل خواندن یعنی چه؟ یعنی شمرده قرآن را خواندن که کلماتش، الفاظش خوب واضح بشند، رعایت تجوید بشه، رعایت حروف بشه، معنا فهمیده بشه، با سرعتی که الفاظ خورده بشن نباشد. ترتیل اینه که قرآن را انسان شمرده بخوانه. جهت استحضار حفاظ کلام الله مجید با توجه به این آیه، علما گفتند که بهترین جا برای خواندن قرآن مجید نماز شب و قیام اللیل است، در طول سال، نه تنها در رمضان. رسول الله صلی الله علیه وسلم و صحابه و یاران آن حضرت نمازهای شبشون را تمام با قرآن خواندن مشغول میکردند. اینجا یه بحث دیگری هم هست که مفسران نوشتن وقتی که انسان بیدار میشه برای نماز تهجد، آیا بهتر کدومه؟ انسان رکوع سجده را طولانی بکند، رکعات را زیاد بکند، یا قیام را طولانی بکند؟ یه مثلا شما وقت دارید، 1 ساعت وقت دارید، اگر کم قرائت بخوانید 20 رکعت هم میتونه بخوانی. اما اگر قرائت طولانی بشه فقط 8 رکعت میتونه بخوانی، مطابق سنت حداقل باشه. کدومش بهتره؟ من 20 رکعت بخوانم اما کوتاه در ظرف 1 ساعت، یا نه 8 رکعت بخوانم رکعاتش را طولانی بکنم؟ نوشتم با توجه به این که ورتل القرآن ترتیلا، خدا فرموده زیباتر اون است که انسان رکعات را طولانی بکند، تعداد رکعات را زیاد نکند. چنانچه یکی از مفسران اضواء البیان نوشته المسألة الثانی ما یذکره الفقهاء فی کیفیت قیام اللیل. فقها درباره کیفیت قیام اللیل نوشتن که کیفیت کدوم بهتره؟ الافضل کثرت الرکعات، بهتر کثرت رکعات است. آیا چون که در کثرت رکعات لکثرت الرکوع و السجود، مثلا 20 رکعت بخوانی 40 تا سجده میکنی، 20 تا رکوع میکنی، آیا اون بهتر هست؟ یا اینکه وحیث ان اقرب ما یکون العبد الى الله وهو ساجد، چون که انسان در حالت سجده به خدا نزدیکتر میشه، لذا اون بهتر است که بار بار انسان بره قرب خدا را حاصل کنه. ام طول القیام للقراءه، یا قرائت طولانی بخواند؟ فرموده فها هنا قوله تعالی
رتل القرآن ترتیلا نص على ان العبرة بترتیل القرآن ترتیلا. الان این آیه برای ما صریح بیان میکنه که فضیلت مال چی هست؟ مال اون نماز شبی هست که قیامش طولانی بشه، قرائتش چی بشه؟ طولانی بشه. من یه مسئله دیگری که تقریبا مرتبط است، مسئله روز هست ولی تو آیه اشاره نیست، مفسران نوشتن برای شما بیان بکنم. اون مسئله هم مسئله تراویح هست. به تهجد هم قیام اللیل میگویند، به تراویح هم قیام اللیل میگویند. تعداد رکعات تهجد در حدیث متفاوت آمده، مختلف آمده. رسول الله صلی الله علیه وسلم گاهی آمده که 13 رکعت میخواندند، یعنی 10 تا تهجد بود، 3 تا وتر بود. بعضی روایت ها آمده که 11 تا خوانده، 8 تا تهجد، 3 تا وتر. در بعضی روایت ها آمده 9 تا خوانده، 6 تا تهجد بود و 3 تا وتر. معنی این روایت های مختلف اینه. حتی در بعضی 15 تا آمده، یعنی بعد از وتر هم آن حضرت 2 رکعت خفیف میخواندند، 2 رکعت سبک میخواندند. معنیش اینه که حد مشخصی نیست، هر چی که خدا توفیق داد بخوان. اما بیشتر آن حضرت ام المؤمنین عایشه رضی الله تعالی عنها میفرماید رسول الله در رمضان و غیر رمضان قیام اللیلش 8 رکعت بود. قیام اللیلش چی بود؟ 8 رکعت در رمضان و غیر رمضان. پس 8 رکعت افضل تر است تهجد. اما قیام اللیل به تراویح هم میگویند، ولی اینجا مراد تهجد است. از این روایت بعضی ها میگن که پس تراویح هم 8 رکعت، در حالی که تراویح 8 رکعت نیست. این تفسیری که بنده از ایشون نقل قول میکنم، این یکی از علماء سلفی هست که به تقلید اعتقادی ندارد. ایشون چی میگوید؟ عبارتش را میخوانم. خلاصه و حاصلش اینه. اول این را خدمت شما عرض کنم که رسول الله صلی الله علیه وسلم 2-3 شب که خواندن تراویح را هجوم آمد. تو اون عرض کنم که شب احادیث صریح نیست که چقدر خواند، فقط هست که تا وقت سحر خواند. آن حضرت تا وقت سحر خواندن. بعدن گفت میترسم بر شما فرض بشه، بعدن شما نخونید. بعد هر یک از صحابه جداگانه میرفت میخواند، تنها. رسول الله هم تنها میخواند، صحابه هم جداگانه تنها میخواندن، تا اینکه در زمان ابوبکر صدیق به همین صورت تنها میخواندن. در زمان عمر فاروق رضی الله تعالی عنه عمر گفت که الان دیگه وحی نمیاد که ما این بیم را داشته باشیم که فرض بشه، رسول الله رفت از میان ما، الان همون جماعت را بخوانیم. لذا با جماعت اجماع صحابه حاصل شد، همه با جماعت پشت سر حضرت ابی ابن کعب رضی الله تعالی عنه 20 رکعت خواندند. خب صحابه چرا 20 رکعت خواندند؟ حتما چیزی دیده بودند از رسول الله صلی الله علیه و سلم. چنانچه این علامه بزرگوار که به نام علامه شنقیطی رحمه الله معروف است، ایشون میفرماید عدد رکعات قیام اللیل اهی 8 رکعات ام اکثر؟ عدد قیام اللیل آیا 8 رکعت یا بیشتر؟ وقد خیر رسول الله صلی الله علیه وسلم بین هذه الازمنه من اللیل. رسول الله اختیار داشتن در ساعات مختلف شب، فترک ذلك لنشاطه و استعداده و ارتیاحه، بخاطر نشاط و عرض کنم که راحت خودش ترک کردن. خب نمیشه که عددی خاصی را مشخص بکنیم، آن حضرت متفاوت خواندن. این درباره تهجد. اما درباره قیام رمضان و تعداد رکعات رمضان، قیام اللیل منظور تراویح است، اختلاف است. اختلف فی قیام رمضان فی خاصه. ایشون میفرماید والاولی ان یؤخذ بما ارتضاه السلف، بهترین است که اون راهی را ما بگیریم که سلف ما بر اون راضی و بر اون عمل کردند. سلف چیه؟ چقدر خواندند؟ حتی
اون علمایی که ایشون معتقدن ما اهل سلفیم، ما از سلف پیروی میکنیم، سلف ما چقدر خواندند؟ وقد قدمنا في هذه المسألة رسالة عامة هي رسالة التراویح. من میگه کتابی نوشتم در این رابطه به نام رسالة التراویح. تو اون کتاب نوشتم که سلف خواندند اکثر من 1000 عام، بیشتر از 1000 سال است که سلف نماز خواندند فی مسجد النبی، در مسجد النبی. وقد استقر العمل على 20 فی رمضان، و تا به امروز عمل اونها این است که 20 رکعت میخواندند در رمضان. از بیش از 1000 سال تا امروز در مسجد النبی 20 رکعت خواندند. لذا ایشون که خودش از سلف هست و سلفی هست، ایشون معتقد است که بهتر اینه که ما همین 20 رکعت را بخوانیم. ما که وقتی خودمون را سلفی میگوییم، ما بر مسلک سلف عمل بکنیم. اما امامان چهارگانه اهل سنت که معروف هستند، امام ابو حنیفه، امام شافعی، امام مالک، امام احمد ابن حنبل، این هر 4 امام بزرگوار اتفاق نظر دارن بر این مسئله که تعداد رکعات تراویح 20 رکعت هستند. ائمه چهارگانه در این رابطه هیچ اختلافی با هم ندارن. در بعضی مسائل دیگه رفع یدین، آمین بلند خواندن، قرائت خلف الامام اختلاف هست، ولی تو تراویح هیچ اختلافی ندارم. به هر حال الله عز وجل می فرماید که واذکر اسم ربک انا سنلقی علیک قولا ثقیلا. ای پیامبر، ما بر تو القا می کنیم قول سنگینی. قول ثقیل چیه؟ قرآن مجید است. قرآن مجید چرا ثقیل است؟ به خاطر اینکه مطالب قرآن که مشتمل بر توحید است، بر حشر و نشر است، اینها برای مشرکی خیلی سنگین، اونها تحمل اینها را نداشتند. ان ناشئة اللیل هی اشد، الا علت اینکه در نیمه شب و نصف شب بلند شو. چرا؟ ان ناشئة اللیل، ناشئة اللیل به معنی قیام لیل، بلند شدن در شب، هی اشد وطئا، از نظر موافقت با قلب و با دل بهتر است، و اقوم قیلا، و از نظر راستی قول و یا تلاوت زبان هم بهتره. چرا؟ چون در روز شما مشغولید، در روز گرفتار کارهای هستید. شب که همه خواب هستند، راحتتر هم تلاوت میکنی، فکرت هم بهتر جمعه. متوجه هستید؟ به این خاطر اونی که میخواد لذت عبادت را ببیند، اون نیمه شب بلند بشه. این علت است. ان لک فی النهار سبحا طویلا، چون که شما در روز مشغولیت طولانی دارید. هی صحابه را تعلیم بده، آموزش بده، لشکریان را تجهیز بکن، برای جهاد بفرست، به بینواها و فقرا برس. لذا مشغولیت زیادی دارید، لذا یه وقتی را فارغ کن برای خلوت با پروردگارت. به این معنا هست که اون نیمه شب هست. سبحا طویلا ای تقلبا و تصرفا فی مهماتک، در کارهای خودت مشغول هستی، و اشتغالا بشواغلک، با مشغولیتات مشغولی، فلا تستطیع ان تتفرغ للعباده. ای پیامبر من، نمیتونی در روز خودت را برای عبادت فارغ بکنی. پس چیکار کن؟ فعلیک بها فی اللیل، پس شب فارغ کن خودت را. شب تنها باش با ربت، راز و نیاز کن. اما چند صورت من برای نماز تهجد خدمت شما عرض می کنم. اونجایی که در آیات بعد که الله عزوجل تخفیف دادن، این ابتدا بود. ابتدا چون که نمازها فرض نشده بود، فقط همین نماز بود. اما بعدا نمازهای پنجگانه فرض شد، الله عزوجل این نماز را تخفیف دادن. الله می فرماید واذکر اسم ربک و تبتل الیه تبتیلا.
ربت را یاد کن، نام رب را همیشه بر زبان ورد بکن. و تبتل، از دیگران خودت را قطع کن و به سوی رب رجوع کن. الیه تبتیلا، به سوی رب شما رجوع کن. رجوع کردنی به چه معنا؟ به معناش اینه که انقطع بعبادتك الیه، به وسیله عبادت خودت را از خلق ببر، جدا کن و به سوی پروردگارت بشتاب. تبتل الیه تبتیلا، ای اخلص له العباده، عبادتت را خالص برای رب انجام بده. کدوم رب؟ اون ربی که رب المشرق والمغرب، ربی که رب مشرق و رب مغرب هست، رب تمام جهان است. لا اله الا هو، هیچ معبودی بغیر از او نیست. فاتخذه وکیلا، فقط او را وکیل و کارساز خودت بگیر. یعنی اذا کان الامر كذلك فاتخذه وکیلا، غیر از او هیچ کسی نیست، فقط کارسازت او را بگیر، از او استمداد بطلب. و در مقابل یاوه‌گویی ها و مسخره دشمن صبر کن. واصبر علی ما یقولون، صبر کن بر آنچه که دشمنان تو میگویند. واهجرهم هجرا جمیلا، ترکشون کن ترک کردن زیبا، یعنی تعرض به اونها نکن، منت نگذار، اینها را برای من خدا بذار. و ذرنی، مرا بگذار با مکذبین، والمکذبین ای مع المکذبین، مرا همراه تکذیب کنندگان بگذار، اونهایی که اولی النعمه، خدای عزوجل به اونها نعمت زیادی داد، دارندگان نعمتند، مرا با اونها بگذار. و مهلهم قلیلا، مدت کمی اونها را مهلت بده، کمی اونها را مهلت بده، بعد برای من بگذار که من به حسابشون میرسم. خدا چیکار میکنه؟ الله میفرماید ان لدینا انکالا و جحیما، همانا نزد ما برای اونها انکال هست، یعنی غل و زنجیر، توق و زنجیر، ما اونها رو به زنجیر میبندیم. و جحیما، و نزد ما برای اونها جهنم هست. و طعاما ذا غصة، برای اونها نزد ما خوراکی است، خوراکی های ذا غصه یعنی گلوگیر، گلوشن را گیر میکنه، مثل زقوم که میخوره هر چی میبلعد اون طرف نمیره. و عذابا الیما، برای اونها عذاب دردناکی هست. این عذاب کی هست؟ یوم ترجف الارض والجبال، روزی که زمین و کوها به لرزش در میاد. و کانت الجبال کثیبا مهیلا، آغازش از اونجا شروع میشه، این سوره اول هست. و کوها تبدیل میشن به کثیب، کثیب یعنی توده ریگ، مهیلا روان، ریگ ها مثل آب جاری میشن و روان میشن. لذا ای پیغمبر مکذبین را برای من بگذار، من به دادشون به حسابشون میرسم. انا ارسلنا الیکم رسولا، حال الله عزوجل خطاب میفرماید به مخاطبین قرآن، به اهل مکه، به مسلمانان. ای مسلمان، ما برای شما پیامبری فرستادیم. انا ارسلنا الیکم رسولا، همانا ما فرستادیم به سوی شما رسولی، شاهدا علیکم، بیان کننده هست بر شما، یعنی مطالب خدایی را برای شما بیان می کند. کما ارسلنا الی فرعون رسولا، همان گونه که ما برای فرعون رسول فرستادیم. ببین شما مثل فرعون نباشید، مثل فرعون نسبت به رسول انکار و کفر نکن. فعصا فرعون الرسول، فرعون چیکار کرد؟ این سبب عذابش. فرعون نافرمانی کرد رسول را، اون رسول مراد است یعنی موسی را. فاخذناه اخذا وبیلا، ما گرفتیم او را گرفتن سختی، خداوند سخت گرفتارش کرد. لذا این سنت الهی هست، هر کسی که نافرمانی رسول بکنه خدا او را میگیرد.
خدا ما را از نافرمانی رسول نجات بده. فکیف تتقون ان کفرتم یوما، الله میفرماید چطور شما نمی ترسید از اون روز، از اون روزی که ان کفرتم، اگه شما کفر بکنید رسول را قبول نکنید، چطور نمی ترسید از اون روزی که، کدوم روز؟ یوم یجعل الولدان شیبا، اون روزی که بچه ها را پیر می کند، اون روزی که بچه ها را پیر می کند، از بس که غصه آدم زیاد میشه. این کنایه از سختی و شدت است. از اون روز سخت چرا نمی ترسید؟ السماء منفطر به، آسمان شکافته میشه در آن روز. اذا السماء انفطرت خواندیم، کان وعده مفعولا، وعده الهی شدنی است. این وعده حتما به وقوع می انجامد. بعد از این الله می فرماید ان هذه تذکره، این پندی بود از طرف الله، این پندی هست و اندرزی هست. ای مخاطب قرآن، به پند قرآن، به پند خدا عمل کن. فمن شاء اتخذ الى ربه سبیلا، این هذه اشاره به قرآن است، این آیات قرآن یا این سوره خاص پندی هست. هر کسی میخواد به وسیله این پندها راه خدا را بگیرد و به خدا برسد. فمن شاء اتخذ الى ربه سبیلا. حال این پایان سوره هست و این پایان سوره مرتبط با اول سوره هست. اول سوره الله عزوجل فرمود شب را ای پیغمبر من بلند شو، کل شب یا نصف شب یا چیزی بالاتر از نصف یا کمتر از نصف. اما اینجا الله می فرماید که خدا می دوند که شما توانش را ندارید، برای شما سخته، گاهی مریض میشی، گاهی مسافرت، لذا خداوند برای شما یک تخفیف قائل شد. ان ربک یعلم انک تقوم، همانا ربت میداند که تو بلند میشی، قیام اللیل میکنی، ادنا من ثلثی اللیل، کمتر از 2/3 شب، و نصفه، کمتر از نصف، و ثلثه، و 1/3. شما گاهی کمتر از 2/3، گاهی نصف، گاهی 1/3 خدا را عبادت میکنی. دستور خدا هم همون بود. و طائفه من الذین معک، و گروهی هست از کسانی که با شما هم هستند، اونا هم عبادت میکنن. والله یقدر اللیل و النهار، خداست که مقدر میکنه، شب و روز را اندازه میکند، طولانی میکند، کوتاه میکند، بزرگ میکند، کوچک میکند. علم ان لن تحصوا، الان حکم جدید میاد، علت اون حکم. علت اول اینه که الله میداند ان لن تحصوه، شما نمیتوانید همیشه در این شبای طولانی 4 ساعت و 5 ساعت نصف شب بیستید. فتاب علیکم، خدا چقدر مهربان است، به ما دستوری میده که ما تحملش را داشته باشیم. فتاب علیکم، بر شما رجوع کرد، یعنی تخفیف داد به شما. از این به بعد چه کار کنید؟ فقرؤوا ما تیسر من القرآن، بخوانید اون چی که میسر میشه برای شما از قرآن، هر چی که میتونید. از این به بعد آزاد هر چی تونستی قرآن بخوان در نماز شب، زیاد یا کم، بستگی با همت خودت داره. علم ان سیکون منکم مرضا، علت دیگر خدا برای این تخفیف. چرا این تخفیف را خدا داد؟ الله میداند که سیکون منکم ان قریب، بعضی از شما مریض خواهند شد. و آخرون یضربون فی الارض، دیگران از شما هستند که تجارت میکنند، در مسافرت میکنند. یضربون فی الارض یعنی میرن زمین، یعنی مسافرت میکنند. یبتغون من فضل الله، فضل خدا را میطلبند، یعنی تجارت میکنند، کسب و کار میکنند، برای خودشون رزق و روزی جمع آوری میکنند. لذا تو سفرند، اینا نصف شب بلند بشند و همیشه عبادت کنند، سفر هم هست، سخت میشه. و آخرون یقاتلون فی سبیل الله، علت دیگر. و همچنین تعداد دیگر مجاهدند که در راه الله می جنگند. لذا همه اینها را اگر خدا بگه 1/3 2/3 نصف،
سنگین میشه. لذا بار دوم حکم را تکرار میکند فقرؤوا ما تیسر من، بخوانید هر اندازه که میسر بشه از آن، هر اندازه که از شب میسر بشه. ببینید خدمت شما عرض کنم که علماء ما که تفحص کردن نماز تهجد 3 نوع هست، 3 قسمه. شما میتونید که یکی از این روش ها را داشته باشید، هر کدوم را توفیق داشتید، زیاد سخت نیست. اول اینه که در اول شب تهجد بخوان. اول شب از کی شروع میشه؟ خب اولا که خود شب میدونید شما که از مغرب شب شروع میشه، ولی خب تهجد اونه که انسان خوابش را مجاهده بکنه، انسان خوابش را فدا بکنه. مثلا ساعت خواب شما چی هست؟ هر مسلمانی برنامه داره، یکی ساعت 10 میخوابه، یکی ساعت 11 میخوابه، یکی 10:30 میخوابه. فرض میکنیم 10:30 ساعت خواب شماست، شما از روی برنامه 10:30 میخوابید. خب از این ساعت که ساعت خواب شماست به بعد هر چی نماز خواندی اون تهجد شما حساب میشه. پس شما همون ساعت 10:30 که میخوای بخوابی، چون نیمه شب بلند نمیشی، بیدار نمیشی، کارمندی، طالب العلم هستی، این تهجدی است که رسول الله به طلاب یعنی به اصحاب صفه گفتن، به ابو هریره گفتن. لذا فرمود وقتی که میخوای بخوابی وترایت را در وقت عشاء هم نخوان، پس برو وضو بگیر، 2 رکعت 4 رکعت نماز بخوان، وتر را هم بخوان. تهجد شما اینه، این یک صورتی از تهجد. این هم انشاءالله همون اجر را داره، اجر قیام اللیل را داره. پس زیاد سخت نیست که شما فکر بکنید حتما ما بخوابیم و بلند بشیم. این یک تصور غلطی است که انسان حتما یک بار بخوابه. بعضی وقتا شما مشغولید، کاری مشغولیتی، دیر شده، الان ساعت 12:01 شده، خب تهجد بخوان و بخواب. تهجد اونه نمیگن که از خواب بیدار بشه انسان، همین که وقت خواب را کسی نماز بخواند، وقت استراحت را، این تهجد است. این یک صورت. به ابو هریره رضی الله تعالی عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمود که شما بر 2 رکعت بخواب، 2 رکعت بخوان و وترت را بخوان و بخواب. این قیام اللیل شما هست. چون اینها طلبه بودند، درس میخواندند، در جز اصحاب صفه بودند و همه این وقت تهجد میخواندند. دوم اینه که کسی میخوابد، نیمه شب بلند میشه. بعضی مردم برای نیاز قضای حاجت بلند میشند، نیمه شب بلند میشه، ساعت 2 بلند میشه. خب ساعت 2 بلند شدی، وضو بگیر، 4 رکعت 6 رکعت 8 رکعت نماز تهجد بخوان، دوباره بخواب تا اذان صبح. این نوع دوم تهجده. این هم درسته، این هم سلف ما زیاد انجام دادند. و صورت سوم تهجدی است که رسول الله صلی الله علیه وسلم اینو بیشتر میخواندند که شما بخواب، از اول شب بخواب تا آخر شب. آخر شب، شب که میخواد تمام بشه، قبل از این که تمام بشه نیم ساعت 1 ساعت قبل از اون بلند شو. وقت سحر، همین وقتی که ما سحری میخوریم، این زمان وضو بگیر. الان 8 رکعت بخوان، 6 رکعت بخوان، 10 رکعت بخوان، تمامشون بکنی، دعایت را میکنی، اذان میشه آخر شب. آن حضرت صلی الله علیه وسلم بیشتر تهجد همین وقت میخواندند، حتی که حضرت بلال رضی الله تعالی عنه میفرماید گاهی نماز میخواندند و همون جمع می نشستند، منتظر اذان میشدند، خواب میرفتند. پس این 3 صورت برای تهجد است، برای قیام اللیل هست. و قیام اللیل گرچه الان نفل سنتی هست، ولی در بسیاری از سنت ها اون نوری هست که در جاهای دیگه نمیشه یافت. چون در این سوره هم ما فضیلتش را خواندیم، این وقت خاصی هست. همونطوری که در آیه خواندیم، در روز ما مشغله داریم، ما کاروبار داریم، ما گرفتاری داریم،
فکرمون یکسو نیست. اینجا فکر انسان یکسوه، فقط به خدا میاندیشه، فقط به مغفرتش میاندیشه. این نماز یک تأثیر خاصی در انسان هم داره. لذا الله می فرماید فقرؤوا ما تیسر من، بخوانید آنچه که میسر میشه از آن. و اقیموا الصلاة و آتوا الزکات، بعد از ذکر تهجد که اینجا تهجد دیگه به عنوان یک که از سنن و مستحبات ذکر شد، نماز این وقت فرض شده بود. و اقیموا الصلاة و آتوا الزکات، نمازها را برپا بدارید و زکات بدید، یعنی هم عبادت جانی هم عبادت مالی. و اقرضوا الله قرضا حسنا، و همچنین به الله قرض بدهید قرض حسنه. آتوا الزکات، بعضی گفتند چون سوره مکی هست، در سوره های مکی زکات واجب نشده بود. زکات به معنی پاکی، یعنی خودتون را پاک بکنید. پاک از چی؟ از شرک. آتوا الزکات اکثر جاها ابن عباس تفسیر میکنه یعنی بلا اله الا الله. ما داریم قد افلح من تزکا، قد افلح من زکاها. انسان رستگار اینه که خودش را پاک بکند، پاک از آلودگی، از شرک، از کفر. پس اینجا هنوز زکات فرض نشده. و آتوا الزکات ای لا اله الا الله، خودت را از آلایش و از شرک پاک بکن. و اقرضوا الله قرضا حسنا، این صدقات نفلی است، هنوز زکات فرض نشده. به خداوند قرض بده، قرض حسن، قرضی که بعداً چند برابر بگیری. الله می فرماید و ما تقدموا لانفسکم من خیر تجدوه عند الله، آنچه که شما برای خودتون تقدیم بکنید از هر خیر. من خیر، خیر بیشتر در قرآن به مال میگویند، یعنی قبل از خودت مال بفرستی برای آخرتت، تجدوه عند الله، نزد الله بهتر است. هو خیرا و اعظم اجرا، اون که جلوتر میفرستی بهتر است و از نظر اجر بیشتر است تا اینکه بعد از خودت بفرستی. بعضی ها هستن وقتی میخوام بمیرند وصیت میکنند که فلان زمین را مسجد درست کنید، به فلان فقیر و مدرسه و فلان کمک کنید. اینم خوبه، اما از این او بهتره که انسان هنوز صحیح سالم قبلا فرستاد او را برای آخرتش ذخیره کرد. هو خیرا و اعظم اجرا و استغفر الله. در آخر الله دستور داد استغفار. استغفار برای رفع عجب است، برای رفع تکبر. بعد از هر عملی استغفار بخوانید، مغرور نباشید که من این عمل را انجام دادم. بالخصوص اینجا بحث تهجد است. بیشتر در تهجد الله استغفار را دوست دارد. چند جا الله تعالی ذکر بندگانی که در نیمه شب بلند میشند آورده در قرآن، فرموده والمستغفرین بالاسحار، در وقت سحر استغفار میخوانند. و استغفار جبران کوتاهی های شما را میکنه. در حدیث شریف میآید وقتی که شما سلام میگویید بعد از نماز فرض 3 بار بگید استغفر الله استغفر الله استغفر الله. هر چی کوتاهی، ضعف، کمبود در نماز بوده، همین 3 تا استغفر الله اونا را جبران میکنه. 3 بار استغفار خواندن. لذا استغفار خیلی خوبه برای جبران. یکی اخلاصش خوب نبوده استغفار میخواند جبران میشه، یکی کمک ریا تو کارش بوده، یکی دیگه ضعفی داشته غفلت بوده، استغفار بخواند جبران میشه انشاءالله. واستغفر الله، از الله مغفرت بطلبید. ان الله غفور رحیم، بدون شک الله عز وجل بخشاینده و مهربان است. صدق الله. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وبارك وسلم. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة ولا تخزنا يوم القيامة ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. پروردگارا بزرگترین مسئله ما، بزرگترین سؤال و خواسته ما در این شبها و روزها که شبهای مغفرت، روزهای بخشش و بذل و جوده، پروردگارا مغفرت گناهان و مغفرت ذنوب ماست. مولا در میان ما هیچ انسانی را محروم نگذار. همه ما را مغفرت بفرما، همه ما را ببخش، از سر تقصیر همه ما درگذر باش. پروردگار به استحقاق و شایستگی ما نگاه نکن. مولا به ذات عالیه و صفات عالیت که تو غفوری، تو رحیمی، تو عفوی، تو کریمی، تو ارحم الراحمینی، تو ذو الجلال والاکرامی. پروردگارا از سر تقصیر ما درگذر باش. مولا ما توفیقی نداشتیم در این شبها و این روزها به غیر از غفلت، اما عذر خواهی میکنیم، گناهانمون را تقدیم میکنیم برای بخشش. اله العالمین ربا از ما درگذر باش، ما را ببخش و ما را از بندگان صالحت بگردان، از بندگان خاص و مقربت بگردان. پروردگارا خیرات دنیا و آخرت را به ما نصیب بفرما، گذشتگان ما را غریق رحمت بفرما. اله العالمین اموات را به ویژه پدران و مادران ما را ببخش و روحشان را شاد بگردان. اساتید و مشایخ ما که رفتن همه را غریق رحمت بفرما. اله العالمین وسیله آزادی زندانیان فراهم بفرما. بی اولادان را اولاد بده. به حال ورشکستگان و عزیزانی که مشکل مالی دارند مولا رسیدگی بفرما. همه نوع مشکلات را، مشکلات شخصی، فردی، خانوادگی، قومی، سیاسی، همه نوع مشکلات را حل بفرما. مولا مشکلات امت رسول الله را حل بفرما. اله العالمین خاتمه ما را با ایمان بگردان و آخرت ما را آباد بگردان. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. آمين آمين برحمتك. اللهم صل على محمد. نداء الحق صوت قد شجاني وبلغني الحقيقة والأماني وكان لي السبيل إلى المعالي ونورا للهداية والبيان